دوباره خوش آمدین همتنان عزیز امید خوب و سعد سلامت باشین و صبح خوبی را آغاز کرده باشین در رابطه با کمپاین هم موضوع خوب را با شما شریک بسازیم بردداری مدرن در همه کشورهای روی زمین از جمله افغانستان را نیز تحت تاثیر قرار می دهد امروز تعداد زیاد از جوانان کودکان در کشور ما در دام بردداری مدرن افتادن با ما بفهمید تا ما بنیاد بیا تلویزیون آریانا آریانا نیوز آریانا اف ام به این مشکل نگاه دقیق تر بندازیم مهمان خیلی گرامی هم داریم آقای زکریا مبرم نادری روانشناس با ما هست در رابطه با بردگی بدهی و پیامت های آن روی فرد خانواده و جامعه صحبت میداشته باشیم ما در این بخش همراه باشین جناب استاد سلام صبحتون بخیر خوش آمدین به صبح زندگی بسم الله الرحمن الرحیم به نام یاد خدای بزرگ با عرض سلام احترام خدمت شما خدمت بینندگان عزیز برنامه صبح زندگی آرزومندم که یک صبح خوب و خوش آغاز کرده باشید با خیر و سلامت باشین استاد موضوعی که ما انتخاب کردیم خب امروز ما یاد میکنیم برادری مدرن در همه کشورهای روی زمین از جمله افغانستان را نیست تحت تاثیر قرار داده و ما متاسفانه شاهد بودیم هستیم کار شاقه بالای کودکان ما بوده و ازدواج های اجباری بالای دختران زیر سن بوده که یه امر واقعا نارد کننده هست و مایز کننده هست و ما امروز موضوعی که انتخاب کردیم در رابطه با بردگی بدهی و پیامدهای آن که روی فرد خانواده و جامعه می داشته باشند بین از اینجا شروع بکنیم چی چیزها باعث می شود که فرد قرضدار میشه و میرن به طرف بدهی این یک موضوع خیلی مهم است که می از دیدگاه روانشناسی بیشتر بدانیم و بفهمیم تشکر از شما خیلی پرسشالی شما پرسیدین در نخست م بد اشاره نم ه قرض در تمام دنيا و در تمام كشورها است احا. هر فرد مثلا ي تعداد زياد م ا تعداد كثير از مردم ه تجارت من زندي من ا تلاش من معمولا ا قرضدار مشا ساان قرزدار مش دادسطت اس ول موضوع خل مهم ست ه االحاذر روان қарз додан ё қарз гирифтан ё и ки масала чанд нави аза чӣ таъсироте болои хонавода болои равони як шахс метона дошта боша шумо бибинед ки азлиҳози равонӣ қарз ба се бахш тақсим меша як бахши эҳтиёҷот аст як фард масала ниёз дора به خاطر مجبور قرض میگیره یا قرض وکنه به خاطر حل بن بست خود به خاطر حل مشکلات در زندگی خود قرض میگیره ولی مهم نقطه دغه بخش اولی است که باید مسولیت پذیری داشته باشه اگر یک کس قرض میگیره یا مثلا وعده میکنه باید تمامش بر این باشه که به با وعده های خود درست عمل بکنه یعنی باورهار از بین نبره ولی متاسفانه امروزه مادر کشور شاهده استیم که با وعده ها خیل زیات خلاف عمل میشه و اکثریت دوستو مثلا انی که نمیتونه پرده وکنه در زمان او وختش ولی مجبوریت امدرا مجبور اس کیک مقدار پول قرض بیگ یا یک مال قرض بیگ یا یوش نو قرض بیگ در زندگی انی نو اولش اگر مسئولیت پذیری باشه و تعامل در زندگی باشه و همچون دو نقطه خیل مهم انی که قرض میگیری به خاطر چی هدف میگیری ار هدف مثبت باشه هدف ساختن باشه هدف جر ردن باشه هو خل خوب است <applause> ول ار مثال ما به بد دوم برم که مثا د پول هدف لان داشته باشه س قرض مره و س باور منه ب س قرض مت ب وعده من فلان رز م قرضه دباره رداخت منم بد ت رسدن به وعده خد چز بهنا لان داشته باشه که ما چې غنځی پولیسو څخه استفاده وکړم از مال استفاده وکړم وا چې کوم یو عمل مثبت داشته پشم ای ای نوې قرض گرفتن معمولا اس ودرسندگی زیات از افراد اتفاق مفته ولی دو نوې کی خیل خطرناک است که بعض دو سو متاسفونه د دو نوې خیل داخل سن یک نوې دومش قرضوی خیالاتي است مثلا به اساس خواهشات است شما فرض کنئ که در افغانستان معمولترین مشکلی است که زیات کینه و بخل وجود داره یه کس خانه یهک کس میره میبینه که یک دیکور دیزاین خوب کرده ای میک قرض میگیره جازلدغلدبددغغ میره به خاطر یک دیزاین که الا نیاز نیست قرض میگیره و قرزه دوباره پرداخت کرده نمیتانه نعمل. اینی سبب ازبین رفتن ایدولوژی یا افکار میشه عن اگر بگویم حالات زندگی یک فرده در خانه در خانواده حتی در جامعه خراب میکنه نعمل. و سهمین بخش که خیلی مثلا مهم است و باید دوستها بدانه که

تخریب م حتی فکر تخریب میکنه ای قаرض خаطرناکترین قаرض است و اگر زیادتر دخیل شویم در بаخش مثلا بدهی یا قرض تلاش ها بر ای باشه که ما ابتدان شخصیتا قرضدار نشیم و به اساس خواهشات و به اساس خیالات خشناریم. نباید کس قرض بگیره ولی اگر ما مجبور بودیم که ما قرض بگیریم باید تلاش ما بر ای باشه که بر وعده خود عمل بکنیم, وفا بکنیم و درست ادا بکنیم لخیل. حقوق یک دیگر را خیلی عالی تشکر شایدار. معلومات خوب ارزنده را ارائه کردید مبرم در قسمت دیگه کسایی که, که قرض میگیرن یا قرضدار میشن به در این قسمت به حساب قرض بدهی یک فرد خانواده خود به حساب بردکی بر شما کار بکنه تا که قرضتون خلاص شود این یک جفای بزرگی است در نسل امروز به خصوص جوان‌ها و جوانای عزیز ما که او را جای قرض خود به خانواده می و میگه خودت از این کار بگی تا که قرضت خلاص شود خداوند مطال یعنی بهترین لقب و بهترین شخصیت که خلق کرد تو انسان بود اتا <applause> انسان اشرف مخلوقات یعنی بهترین کسا انسان ها است <applause> انسانها خیل یک شخصیت عالی و والای داره در جامعه به می ترتیب است که اسلام تأکید میکنه که تا مثلا نیاز ارشد نداشتی و توانای پس دوباره پرداخته نداشتی قرض نگی قرز انسانه ناتوان میکنه قرز گرفتن انسان ضعیف میکنه شخصیت انسانه زیر سوال میبره حتی در خانواده که شما اشاره کردین یک کس یک مقدارپول میتو در برابر مقدارپول از شخص سواستفاده مینسو استفاده اخلاقی سواستفادشخصیتی سو استفاد روانی میکنه هر روز فرد مجبورمیکنه که ضعیف شوه مثلا ینبر خدا میفما رت ممد مصطفا الهعلهوسمیه هرقدر قر کم بگیری زن ار مثال ما قرزدار کم باشم زیاد ازاد هستیم وار مثال زیاد قرزدار باشم مثا زاد قید میباشم امروز میبینیم که حت بعض ها فکرا قید است روانا قید است هیچ دنبال هدف رفته نمیتانه را چون جامعهار قید کرده خانوادهر قدهبدون شک وقتی که یک کس قرزدار میباشه و از لحاظ شخصت تاوان یا صدمه بر فرد وارد شود دیگه مثلا حاکمیت خود دست میاد نمیتونه هدف انتخاب بکنه نمیتونه پلان زندگی خوب بگیره چرا چون سوء استفاده شده سوء استفاده فکری شده دیگه مثلا دور بگذاریم ما میم روی خانواده بس می کنیم که یک برادر برادر قرض داده بوده مقابل قرض خود یک مقدار مفاد خود انتخاب کرده که به نام سود و غیره استفاده میکنه یک جفای بزرگ از در خانواده ارزش های خانواده تا ف ب فزن خند ماب افاق ما باید به با انسانها ارزش بتیم ما انسانها را باید قدر بکنیم اشتباه کردن اشتباه نیست در اشتباه ماندن اشتباه است <laughs> کسی که اشتباه میکنه مثلا مشکل مولی برش پیدا میشه مشکل مثلا فیزیکی برش پیدا میشه خیر ما باید تعامل فکری تعامل روانی تعامل جسمانی با ایشان داشته باشیم همکاری بکنیم بدون بدون همکاری بکنیم و اگر قرض رو میدیم چون انسان نیازمند است انسان نیاز داره چیز را گفتن قرض حسنه بدون شک ما یک عنوان داریم به نام قرض دوستانه حسنه یعنی به مفاد به سود نباید استفاده نباید. بکنیم که یک تاثیر منفی هم بر خانواده هم بر جامعه و هم بر خود فرد میتونه داشته باشه راه های بیرون رفت چی است مبرم صاحب چی کار باید کرد خانواده ها جامعه هم انسان هایی که با فهم با دانش هستن چون این یک موضوع خیلی پیچیده و مهم است که باید از یک کم رهایی پیدا بکنن خیلی کسا بخصوص کسایی که برده هستن در بدل قرض کار میکنن این یک اولا ی که مثلا چند راهکار وجود داره ابتدا که شخص باید خودش قوی باشه افكار خوب داشته باشه نباید در بردگی زندگی بکنه نهباد در مشکلات خده نگه بداره برای هر مشکل راهحل وجود داره دومین نکته ه خیل مهم اس تلاش بکنه مثلا در هر حالت کس تلاش بکنه انسان متغیر باد باشه تغییر بکنه خداوند متعال میفرمایي كه ومَن يَتَوَكَّلُ عَلَيْهِ فَهُوَ حَسْبُهُ ميگه کس كه ومه توكل وکنه مور ياري ميكر اوقدر ذات بزرگه كه بر ما ميگه مشخص شي در آيت مباركه كه بر ما توكل کو پس وخت ما توكل ما بر خداوند متعال بوشه ديگه ضعف وجود نداره پس بوي تلاش بكوريم عنابفابنافاببابثبادلافافبجابفب تا بر دوستهای خود داشته باشه باید با مثبتاندیشی زندگی بکنه تا بتوانه از هر مشکلات نجات پیدا بکنه و یک زندگی موفق و بدون قرضداری داشته باشه خیلی سپاسگزار هستم تشکر از شما زکریا مردم نادری از دعوت ما را پذیرفتید با خیلی عالی تشکر. و امید از که افغانستان ما هم از این دام پرداداری مدرن خلاص شوه و هیچ جوان ما هیچ فرد ما در دا این دام نباشه تشکر از شما باشه. باشه. سپاس از شما هموطنان عزیز که بیننده صبح زندگی هستین در حال حاضر وقفه دوباره برمیگردیم با ما همراه باشید